بالاخره نشستیم. عینکم کثیفه، تمیزه، نمیدونم، یه جوریه. سلام بچه‌ها، امروز میخوام در مورد ماهسون صحبت کنم، خواننده معروف ترکیه که چند وقت پیش کنسرتش رفتم. قیمت بلیت کنسرتش هم جالب بود برام که 660 لیر بود، دقیقاً پشت VIP که خیلی ارزونتر از کنسرت خواننده‌های ایرانی هستش. تو استانبول برگزار شد، رفتم کنسرتش. خب من ماهسون رو نمیشناختم، اما از خودش تعریف کرد توی کنسرت. خب میدونید که سالها بود کنسرت نذاشته بود و مدتی رو دور شده بود از موسیقی و خوانندگی و روی آورده بود به سینما و تلویزیون و فیلمسازی. توی اولین کنسرتی که برگزار شد من حضور پیدا کردم، در مورد خودش صحبت کرد، در مورد اینکه چطوری بزرگ شده، پدرش کی بوده، چند بار ازدواج کرده، چه سختیایی رو توی زندگیش کشیده تا به اینجا رسیده و خیلی برام جذاب شد که ویدیوی اون رو براتون بسازم. تصاویری از کنسرت گرفتم که حالا تلفیقی از صحبت‌های من که اینجا براتون میکنم در مورد ماهسون، وسط صحبتامون تصاویر رو هم با موزیکاش رو میشنویم. بهتون میخوام بگم که شجره‌نامه و در واقع بیوگرافی ماهسون یه بیوگرافی خیلی جالبه که ممکنه خیلی‌ها تو این شرایط زندگی بکنن و بتونه تشویق کننده باشه براشون. واسه همین تصمیم گرفتم که این ویدیو رو براتون بسازم و تو این ویدیو خودم حضوراً صحبت کنم. من همیشه معمولاً پشت سیستم میشینم، برنامه رو ضبط میکنم، جداگانه فیلم برداری میکنم و بعد برای اینکه بتونم یه صدای قشنگتر و رساتری وجود داشته باشه. اوه چه هواپیمایی داره رد میشه. ببینید بچه‌ها پرواز میکنه هواپیما. اینجا هر 2 دقیقه یه پرواز یه هواپیما رد میشه میره به سمت فرودگاه استانبول و با توجه به همه این گرونیایی هم که شده بازم خیلی مسافر میاد ترکیه. خب کجا بودیم؟ داشتم میگفتم که معمولا اینجوریه که من ویدیو رو ضبط میکنم و بعد پشت بعضی وقتها البته پشت میکروفون میشینم و توضیح میدم، ولی امروز تصمیم گرفتم که خودم جلوی دوربین باشم و براتون توضیح بدم در مورد زندگی ماهسون که فکر میکنم خیلی راهگشا باشه برای کسانی که مثل ماهسون سختی دارن میکشن توی زندگی و پدر و مادر خوبی ندارن یا زندگی خوبی ندارن. ممکنه جالب باشه واسهتون. پیشنهاد میکنم که همراهی کنید من رو تا آخر نگاه کنید این برنامه رو. اگر عضو کانال نیستین سابسکرایب کنید، خوشحال میشم. دکمه زنگوله خطدار کنار سابسکرایب رو هم بزنید که همیشه نوتیفیکیشن براتون بیاد وقتی که من یه ویدیو جدیدی میذارم متوجه بشید تا اون رو بتونید تماشا کنید. چه صحفی بچه‌ها. دقیقاً کنار پل بوسفورس هست. میان داخل سن بچه‌ها که مستقر بشن. ساعت 9 توی بلیط خورده بود اما 9:30 شروع کردم. نوشتم که اعداد و ارقام معمولا تو ذهن آدم نمیمونه، واسه همین روی کاغذ نوشتم دیگه، یه جایی تقلب بد میکنم. ماهسون متولد سال 1969 در روستای وزیر شهرستان دیاربکر منطقه کردنشین بود. اون تا دبیرستان درس خوند و در رشته در واقع هنرستان رشته آواز فارغ التحصیل شد. ماهسون زندگی خیلی سختی داشت. موقعی که به دنیا آمد تعریف میکرد توی کنسرتش که پدرم ما رو رها کرد و رفت و 4 بار ازدواج کرده بود، که جالبه که ماهسون هم مثل پدرش تا الان 5 بار رابطه ناموفق داشته. تعریف میکرد که پدرم ما رو رها کرد، من اصلا پدرم رو ندیدم، اصلا هم به ما سر نمیزد و پدرم 4 تا در واقع زن داشت که 3 تاشون در واقع موقت
موقت بودن و یکیشون رسمی بود که مادر من هم جزء یکی از همون 3 زن موقتش بود. 3 تا برادر ناتنی دیگه هم داشتم که با یکی از این برادرها به نام محمود رابطه خیلی خوبی داشته محسن و با اون بزرگ میشه. تعریف میکنه که من به خاطر شرایط سختی که داشتیم مجبور بودم که توی کودکی سر کار برم و بعد از مدرسه میرفتم توی یه رستوران کار میکردم و کارگر اون رستوران بودم و مادر و برادرم هم توی کوره آجرپزی کار میکردن و ساعتهای خیلی زیادی مجبور بودیم که کار بکنیم تا زندگی خودمون رو بتونیم بچرخونیم، شکم خودمون رو سیر کنیم و در فقر به سر میبردیم. بعد از رستوران میره تو کار رنگرزی، یه مدت شاگرد رنگرزی میشه، با یک نفر شروع به کار کردن میکنه. بعد از اون شروع میکنه به فروختن سیگار فروشی میکنه، دست فروشی توی خیابون و 3-4 بار توسط پلیس دستگیر میشه که در واقع جلوی این کارش رو بگیرن، چون اون موقع در واقع دستفروشی سیگار و فروش سیگار قاچاق در واقع ممنوع بود توی ترکیه و محسن از این طریق سعی می‌کرد که پول بیشتری در بیاره تا بتونه خرج زندگی خودش رو بگذرونه. دوران مدرسه و دبستانش به این شکل سپری میشه تا به دوران در واقع دبیرستان میرسه و پسرخاله محسن ساز میزده و خیلی خوبم ساز میزده. توی مراسم‌های عروسی و مهمونی‌ها میرفته و اونجا ساز میزده. یک بار محسن در واقع همراهیش میکنه و اونجا شروع میکنه یه شعری رو زمزمه کردن، خیلی آروم با ترس و لرز، چون اعتماد به نفس نداشته، میخونه و پسرخالش میشنوه، تشویقش میکنه که این رو با صدای رساتری بگه، بخونه براش. و توی خلوت یه بار محسن برای پسرخاله خودش که داشته ساز میزده میخونه و پسرخالش خیلی خوشش میاد از صدای محسن و اون رو تشویق میکنه که توی مهمونی ها و توی عروسی ها پسرخالش رو همراهی کنه محسن و برن و بخونن و میگه اینجوری ما بیشتر میتونیم پول در بیاریم با کمک همدیگه. همین تشویق در واقع پسرخاله محسن باعث میشه که اونها به مراسم عروسی برن و از نوجوانی سن 12-13 سالگی شروع میکنه به خوندن توی مراسم های عروسی. تو یکی از این مراسم ها یک راننده اتوبوسی صدای رو میشنوه و خیلی خوشش میاد و با یک نوار کاست، اون موقع خب میدونید صدا رو میخواستن ضبط کنن، یه دستگاهایی بودش که کاست میخورد و میتونستن در واقع صدا رو ضبط کنن. صدای محسن رو تو اون مراسم و تو اون مهمونی ضبط میکنه و همیشه توی رفت آمد مسیر اتوبوس خودش که راننده اتوبوس بوده کاست این رو میذاشته و توی ضبط ماشین توی اتوبوس گوش میداده صدای محسن رو، چون خیلی خوشش اومده بوده از سوز صدای محسن. یک روز توی یکی از این سفرها مصطفی گونش توی این اتوبوس میشینه و خیلی ناگهانی صدای محسن رو که داشته از کاست در واقع اتوبوس پخش میشده، از ضبط اتوبوس پخش میشده، میشنوه و به راننده میگه این کیه که داره میخونه و رانندم تعریف میکنه، میگه این پسر بچه است که داره میخونه. خب میدونید که عبدالله بازنجیر اسم اصلی محسنه و میگه این عبدالله بازنجیر داره میخونه و اینا، اهل دیاربکره و توی مراسمی من صداشو شنیدم، خوشم اومد، ضبط کردم. و این تهیه کننده موسیقی به راننده میگه اگر تو این رو میشناسی بگو بیاد به دفتر من توی استانبول، من دوست دارم که این بچه رو از نزدیک ببینم. در واقع مطرح میشه تو اون اتوبوس صداش. 14 ساله بوده محسن به گوشش میرسه و خیلی خوشحال با پسرخاله‌اش سفر میکنه به استانبول تا این تهیه کننده موسیقی رو ببینه.
ماهسون وقتی به استانبول میره شانس خودش رو توی مسابقات آواز استانبول هم تست میکنه، اما توی مسابقات برنده نمیشه و جایزه رو دریافت نمیکنه. اما از طرفی توی استودیوی مصطفی گونش میره و اونجا اولین تست موسیقی خودش رو میده و مصطفی گونش خیلی خوشش میاد. تصمیم میگیره که روی این بچه سرمایه گذاری کنه و روش کار بکنه تا بتونه یک آلبوم بیرون بده. دو ماه روی ماهسون کار میکنه و اولین آلبوم ماهسون به نام بودایتر رو در سال 1984 منتشر و به بازار روانه میکنه. ماهسون کم کم پله‌های ترقی خودش رو طی میکنه و تو 25 سالگی نهمین آلبوم خودش به نام از 12 آماده خواهم شد رو منتشر میکنه که این آلبوم خیلی میترکونه و ماهسون خیلی معروف میشه، خیلی جهانی میشه این آلبوم. یکی از موزیک ویدیوهای آلبومش هم بسیار معروف میشه و جایزه معروف موزیک ویدیوی شبکه کرال تیوی رو هم حتی دریافت میکنه. ماهسون 5 بار توی رابطه با زنهای مختلف میره و ازدواج میکنه. ماهسون توی 20 سالگی ازدواج میکنه و حاصل ازدواج اول یک فرزند پسر بوده که اسم اون رو به نام و یاد برادرش محمود نامگذاری میکنه. این ازدواج زیاد طول نمیکشه و از همدیگه جدا میشن. توی 26 سالگی با صدا سایان وارد رابطه عاطفی میشه و سعی میکنن که با هم نامزد کنن و اون هم بیشتر از 3 سال طول نمیکشه و به هم میخوره. بعد هم چندین بار دیگه تو روابط مختلف دیگه میره تا این آخری که یک وکیل ترک تبار ساکن آمریکا بود که باهاش ازدواج میکنه و از سال 2015 تا سال 2022 هم با این خانم زندگی میکنه به صورت جست و گریخته، چون میدونید دیگه بالاخره آدم معروفی بوده، کارگردان بوده، فیلمسازی میکرده، زنش تو آمریکا بوده و اینها دائم همدیگه رو نمیدیدن. حاصل این ازدواج یک دختر هست که اسم دخترش رو لاوین میذاره که یک اسم کردی هستش و از همسر پنجمش هم دوباره مجدداً طلاق میگیره. ماهسون علاقه زیادی به بازیگری و فیلمسازی هم داشته. خودش میگه که من از بازیگری و فیلمسازی پول زیادی در نیاوردم، برعکس خوانندگی که میتونستم پول خیلی زیادی در بیارم، اما به خاطر علاقه‌ای که به سینما و تلویزیون داشتم و به ساخت فیلم روی آوردم و تجربه فیلمسازی رو هم خواستم که داشته باشم و فیلم‌های خوبی هم میسازه. یکی از اون فیلم‌ها که ضد جنگ هم هست و سرصدای زیادی هم توی ترکیه به پا کرد و خیلی از دولت مردان اعتراض کردن به این فیلمش، خورشید را دیدم بود که فیلم ضد جنگ بود که حتی تا پای اسکار هم رفت اما جایزه اسکار رو دریافت نکرد. یکی از آهنگ‌هایی که خیلی گل کرد توی ایران آهنگ بلالیم بود، بلالیم ماهسون، که حتی یه مدت هم روی موبایل ایرانی‌ها جزء موزیک موبایل بود. الان اگر گوش کنید شاید یادتون بیفته و این آهنگ هم خیلی تو بین ایرانی‌ها گل کرد و تو کنسرت‌های خودش هم همیشه این آهنگ بلالیم رو میخونه. ماهسون زندگی خیلی سختی داشته. شاید وقتی که من نگاه میکنم به در واقع بیوگرافی ماهسون میبینم که ماهسون هم مثل پدرش نتونسته زندگی‌های موفقی رو داشته باشه، نتونسته با یک زن توی رابطه بمونه و شاید واقعا علتش هم خانواده بوده. شاید اگر پدر و مادر ماهسون با هم رابطه عاطفی خوبی داشتن و زندگی صمیمانه‌ای رو با هم دیگه شروع می‌کردن و این زندگی دوام پیدا می‌کرد، عشق و محبت رو فرزندانشون هم یاد می‌گرفتن. شاید محبت کردن رو ماهسون بلد نیست، شاید ارتباط برقرار کردن و رفتار با یک زن رو نمیدونه که توی روابطش شکست می‌خوره و کار به طلاق و جدایی میکشه. این موضوعی بود که خواستم باهاتون در میون بذارم. کنسرت ماهسون خیلی کنسرت قشنگی بود. فقط یه مشکلی که این کنسرت داشت، خب من دوربین خودم رو بردم اونجا که فیلم برداری کنم، متاسفانه نذاشتن با دوربین حرفه‌ای فیلم برداری کنم. مجبور شدم با موبایل یه سری تصاویر رو بگیرم. استابلایزرم رو که در واقع ضد لرزش بود برای موبایل، اون رو از من گرفتن گروه حفاظت اونجا و گفتن که تو ممکنه با این یکی رو بزنی. بعد موقع برگشتن از کنسرت استابلایزر رو گم کرده بودن، نمیدادن.
خیلی اذیت شدم تا تونستم تجهیزاتم رو پس بگیرم. اما به غیر از برخورد، شاید بگم حالا نمیشه گفت برخورد زشت گروه حفاظت، اما میتونستن خب یه کمدهایی رو تعبیه کنن که افرادی که دوربین آوردن، تجهیزاتشون آوردن تو اون کمد بذارن. خیلی بهتر از این بود که پشت درخت، لای بوته، نمیدونم روی چمنا تجهیزات مردم رو که تجهیزات گرونی هم هست اونجا رها کردن. خیلی ممکن بود حتی یه نفر بیاد دوربین منو مثلا بدزده ببره، اما خوشبختانه این اتفاق نیفتاد. به غیر از همین یه مورد که ضعف این کنسرت بود، همه چی خوب برگزار شد. به خصوص خود ماسون، من وقتی که صداش رو شنیدم و اومد تو این کنسرت برنامه اجرا کرد، علاقه‌مند شدم که بیام تحقیق کنم، بیوگرافیش رو بفهمم، حرفایی که زده بود یه جایی رو متوجه نشده بودم، از دوستانم بپرسم ترجمه کنن و همه این حاصل همه اینها شد این برنامه که در اختیار شما قرار دادم. امیدوارم از این برنامه خوشتون اومده باشه. یه برنامه متفاوت خواستم درست کنم در مورد ترکیه که مربوط میشد به این خواننده. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد بهم بگین، کامنت بذارید که باز هم مدل‌های دیگه‌شو بسازم و اینکه خودم جلوی دوربین باشم یا اینکه فقط صدامو بشنوید، کدومش قشنگ‌تره. مرسی همراهی کردید، سپاسگزارم. خدا نگهدار.